وطندارا بیا این بارگاهی محتشم سازیم. زی دست همدیگر بگرفته ما با دست همدیگر سازیم. چنان سازیم راغون را که دنیا آفرین گوید، سری هر تنگبین را پیش پای خویش خم سازیم. زی خود بر حاضر و آیندگان میراث بگذاریم، به یاد خاطری بگذشتگانی محترم سازیم. اگر آینه اسکندری ثبت است تاریخ را، همان آینه را در تاجیکستان عجم سازیم. بیا سازیم راغون را که عالم پرضیا گردد، هزاران کارگاه نو به نو در هر قدم سازیم. زیارتگاه هر فردی مسلمان است بیت الله، و را ما جاویدانی همچو کاخ الحرم سازیم. خداوندی بزرگ امروز ما را امتحان دارد، بیا ای دوست راغون را به صد قول و قسم سازیم. خیز مردم از پی بنیاد راغون، تا کنیم بالا سری خود را به گردون. هرچی دارم در بساطم می سپارم، خویش را در جای خویشته می گذارم. سنگی وزنین را بیا در پشت من مان، سنگی وزنین را بیا در پشت من مان. هر قدر نبود برایم سهل و آسان، همچو موره می کشانم تا به منزل، تا نمایم سنگر در بند ساحل. از رگ و از رشته جان بند بافم، من به ناخن تخت سنگی را شکافم. خاک و ساروج می کشانم من به دامن، تا شود درغات را کفشیر و جوشن. تا شود دیواری محکمتر ز پولاد، بگزند از گرمی و باران و از باد. خیز با من مردمی زور و شرفمند، پیش دریای بزرگ تا شود بند. تا که راغون را به دست خویش سازیم، تا به گردون سر کشیم و سر فرازیم. این خبر بالا شود تا اوج اعلا، برسد عکس صدایش تا ثریا. ایا راغون، ایا ای زادگاه من، تو هستی تا ابد پشت و پناه من. شدم سرسبز من در دامن گرمت، ایا ای مادری من، مهر و ماه من. به خوابم گر در آید کودکی هایم، توی پیش نظر در هر نگاه من. کنون مویم شبیه کوله های دوست، همان جنگیل موهی های سیاه من. همان بگذشته ها در یاد من باقی است، به هر صورت که بودی سرپناه من. کنون در دامنت سازند کاخی نور، که باشد روشنستان پیش راه من.